امشب پلیتیک بعد از شاخ سلامتی نه میگوید به حکم سنگین زندانی شدن فعال دانشجویی در دولت حسن روحانی. در این برنامه گزینه‌های روی میز ما، پوتین، اوباما، روحانی و اوناها و حتی گزینه‌های روی میز و زیر میز شما را رو می‌کند. در این برنامه اقتصاد مقاومتی چیه؟ کی باید در مقابل چی مقاومت کنه؟ صف، کپون، سبد، رایانه، کمونیست بازی، چی به چیه؟ کی به کیه؟ مهرانگیز کار اینجاست. خانم کار فعال حقوق زنان است و از تلاش برای احقاق حقوق زنان در دوره روحانی میگوید. در انتهای این برنامه پلیتیک هفته رو کی زده ظرف کمتر از 30 ثانیه به جهانیان ثابت می شود. پیام مثبت اندیشی این برنامه از طریق کانال تصویری رادیو فردا در ماهواره هاتبرد به ایران و هومه تزریق می شود. 31مین قسمت پلیتیک از همین الان با سلام و صلوات شروع می شود. سلام، من کامز حسینی هستم و این پلیتیک هست ملت. برنامه برای نسل حسن و بعد از حسن که پشت گاود نشسته است و به شما میگوید که لنگش کن. آهاد ملت، جماعت، ایرانیان، گزینه داران روی میز گزینه‌های فراوانی روی میز دارند و گاه بیگاه اگر زورشان برسد این گزینه‌ها را توی سر ملت می‌کنند. گزینه داران روی میز بر اساس گزینه‌هایشان باید استراتژی برخورد با دیگران را مشخص کنند. مثلا گزینه ما روی میز از شما چه پنهون اینه که نیست، البته الان میاد. گزینه ما روی میز اولش اینه، بعدش هم اینه. این ما دو تا گزینه داریم روی میز که این لیوانه که شما میشه زوم کنید لطفا. این میرانه، این لیوانه که میبینید، این لیوان که روش نوشته فلان، بعد توش آب ولرمه برای اینکه صاحب سخن کف نکنه و دیگه این کاغذاست که ما مثلا هر هفته این کاغذا رو استفاده میکنیم ازش. تهش اینه که پرت میکنیم به سمت دوربین به نشانه اینکه ما آنارشی بازی بلدیم و اینا متفاوتیم و مثل بقیه نیستیم و بهتریم و بقیه اما تقلید میکنن. اما بزرگ گزینه داران جهان همه مثل ما نیستن که گزینه هاشون قیارتی بازی باشه، بلکه مثلا همین هفته پیش یکی برداشت گزینه‌شو کرد تو چش ملت اوکراین. بفرما آقا، این مردم اوکراین هستن تو خیابون وسط زمستون میگن ما میگیم رم نردم ریدم دارم عوض میشه. این رئیس جمهور وقت اوکراینه، این ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه است، این خانم که میبینی رئیس مخالفانه که در زندانه. این باز مردم هستند، این پارلمان اوکراینه، این باز مردم هستند. این پوتینه، پوتینه. اینجا رئیس جمهور استیزا میشه تو پارلمان همه خوشحال. این باز پوتینه، این مردم اوکراینن. این کاخ ریاست جمهوری رئیس جمهوری مخلوع اوکراینه، این مردم تو کاخند. این باز پوتینه، این گزینه پوتینه، این گزینه اکثریت مردم اوکراینه. این گزینه پوتین رو میزه، این گزینه پوتین رو میزه و این گزینه ماست که رو میز بود. الان برداشتم، ما از گزینه ما استفاده میکنیم چون کف کردیم. به نظر خبر فوری به دست ما رسیده و من پوتین میگن که از گزینه‌اش روی میز استفاده کرده به اوکراین لشکر کشی کرده. چرا؟ چون میتونست. درست یا غلط جناب آقای پوتین چون رو میزش بیشتر از اوکراین تانک داره، هلیکوپتر داره، بمب اتم داره، کلا زور داره، میتواند قلدری کند و بگوید
شما را به مثال پامادور له میکنیم و آخرش مینشینیم نزوردا میکنیم که ها به سلامتی خرش اوچن خرش میتونستیم استکبار رو نابود کنیم. پلیتیک آقا این حرکت رو محکوم میکنه این حرکت رو، خودش رو از مردم اوکراین میدونه و به خاطر همین قضیه، به خاطر حمایت خودش از مردم اوکراین چیز بکنه، این گل اوکراین به روسیه رو در سال 99 نشون میده. Шевченко наверняка сейчас последует туда перевод мяча в штрафную площадь. Там Лужный тянет руку. Лужный это совсем один. Филимонов! اینجوری گل فلان. واقعیت اینه که روسیه البته دومین قدرت نظامی دنیاست، این طبق نظر این وبسایت، و اگه گزینه نظامی رو بذاره روی میز در مقابل اوکراین که قدرت نظامی دنیاست، خب قطعاً اوضاع برای اوکراین قاراشمیش میشه و کلا هر آدم عاقلی، هر سیاستمدار معقولی که الان در اوکراین زندگی میکنه و میخواد کشورش از این بحران سربلند بیرون بیاد، قطعاً برای روسیه پلدرم بازی را نمیندازه و تلاش میکنه که نه از نقطه قوت دشمنش که نیروی نظامیه، بلکه با نقطه قوت خودش که مردمش هست و همینطور راه دیپلماتیک قضیه رو حل کنه با کمک آمریکا و اروپا و حسن و حسین و علی و قلی و نقی و تقی و فلان. در همین راستا چراغی که به خانه رواس میکنیم اینجا و اعلام میکنیم که ما به نظر میرسه که قدرت نظامی دنیا هستیم و آمریکا به نظر میرسه که قدرت اول نظامی دنیاست و با اینکه ما تحت هر شرایطی در صورت حمله نظامی آمریکا با خاک یکسان میشیم، ولی با همه این حرفا ما یه سری انسان‌هایی داریم در ایران که یه سری مسئولیت‌هایی دارن، یه سری مسئولیت‌هایی ندارن، ولی بالاخره یه سری تریبون‌هایی دارن. این میکروفون میتونن بگن دستشون مثل من میکروفون داشته باشن و از این میکروفون یه حرفایی میذارند. حرفاشون رو بزن. میان میگن همه گزینه‌ها روی میزه. شما یه توافقی کرد. با این گزینه‌ها که مثلا چی؟ ما هم تهدیدهایی داریم که در وقت خودش اون وقتی که لازم باشه انشالله اعمال خواهد شد. پس ایران چگونه مدعی مقابله با آمریکاست؟ می توانیم در مقابل دشمن‌های ناهمتراز با این امکانات کاملا مقابله بکنیم. با هزاران بمب نمیتونه، قادر نیست که توان موشکی ما رو تضعیف بکنه. حمله به ایران همان و به خطر افتادن منافع امریکا در سراسر جهان همان. چه حرکتی، چه غلطی ممکنه نسبت به جمهوری اسلامی انجام بدن؟ واقعا آمریکایی ها هیچ غلطی نمیتونن بکنن. نتونستید غلطی بکنید و نخواهید توانست. دشمن نمیتونه کاری بکنه، در همه این مسائل همین جوره. جرأت دارید این زیرش بزنید تا بهتون بگید چیکارتون می‌کنید. و در مقابل این آدم‌ها که از این حرفا میزنند، یه رئیس جمهوری الان در ایران هست که حرفای اینجوری میزنه. شما اصلا نمیخوایی، اصلا قصد جنگ نداری، یا بدتر ممکنه اصلا آمادگی جنگم نداشته باشی، بی خودی هی طرف تحریک میکنی به گونه‌ای که طرف فکر کنه شما میخوایی ضربه بهش بزنی. خود این میشه تهدید. حرف حساب اون آدم زد. ما تو این برنامه 1000 دفعه یقه حسن، برنامه حسن نسل حسن یقه‌شو گرفتیم. حرف حساب داره میزنه ایشون الان. منم که دارم این من الان میگم آقا درست گفت. شما حالا فکر کن منم مثلا دشمن این خاک، نوکر استکبار دارم میگم، رادیو فردا پروپاگاندا فلان اینا. ولی این آقا حرف حساب زد. پس اونا که قبل از آقای روحانی حرف زدند و دارند داخل ایران آب تو لونه دکتر استرنج لاو میکنند کی هستند؟ حسن روحانی، اقتصاد مقاومتی جهت دهنده اقتصاد کشور در سالهای آینده است.
اما اینکه حالا این اقتصاد یعنی چی، کی قراره در برابر چی مقاومت بکنه و تا کجا مقاومت بکنه، یا اینکه از این کسا مسئولی در برابر وسوسه پول نفت مقاومت کنند و تو جیبشون نذارن، یا این کسا مردم باید مقاومت کنند در برابر وسوسه 3 وعده غذا و یه زندگی معمولی، هیچ کدوم معلوم نیست. فقط میدونین که باید مقاومت کرد. هنوز اینکه جهت اقتصاد کشور در سالهای آینده مقاومتی تو دهن آقای روحانی خوش نشده بود که قیمت برق وزیر نیرو از افزایش 25% قیمت برق خبر داد. تا جهت مقاومت هم مشخصه که قرار اصلا کیا مقاومت کنن، چطوری مقاومت کنن. اگه مثلا قبض برق گرفتید دید کلی رفت روش، مقاومت نکنید که پرداخت نکنید، برید پرداخت کنید. اصلا مهم نیست که بدونین که از قبل اعلام بشه بردن روش، چون اصلا اقتصاد مقاومتیه. یه چیزی تو مالیه مثلا چک سفیده و قرار نیست هر چیزی رو بیان در خونه به شما بگن که در اقتصاد مقاومتی ما کلا به میراث فرهنگی کار نداریم. بنابراین اینکه منزل مسکونی میرزا کاشف السلطنه مشهور به پدر چای ایران، ایشون خونهشون تو شمرون با بیل و کلنگ غارت شده به سلامتی. همونجور که مشاهده میکنید همه آینه‌کاری ها، کاشیکاری ها، پنجره ها فلان همه رو براشون بردن. نه تنها از ارزش اقتصاد مقاومتی کم نمیکنه، بلکه نشون میده برخی از شهروندان با هماهنگی یا بدون هماهنگی چطوری مقاومت کردن درباره اینکه بذارن یه خونه به این قدمت همینجوری خاک بخوره. براشون دیگه پارش کردن توی شهری که میریزن خونه آدما، دستگاه مقابرهشون جمع میکنن. هیچ کی اینا نپرسید که آقا چه علایی بر سر این میراث تاریخی میاری، گناه داره، بذارید موزه باید میشد اونجا. والله به خدا این اقتصاد مقاومتی اینقدر برکات داره که حسن عباسی متخصص استراتژی عنان از کف داد و گفت که آقای خامنه‌ای با این کارهایی که میکنه پدر نوین ایرانه، چون هم خوشتیپه و هم حکیمه و 25 ساله که دشمن رو پشت درای این مملکت نگه داشته. خوشتیپیش دیگه البته ما هم تقلید میکنیم ازش، از این به بعد اون شال و این فلان فقط موهای ما داره میریزه، ولی ایشون هنوز مو داشته اینجا در این قسمت از داستان. الان که عمامه میذارم نمیفهمیم اصلا داستانش چیه. ما در مورد رهبر فرزانه همه چی شنیده بودیم غیر از خوشتیپ بودن. یکی هم نبود بپرسه ایشون دشمن رو 25 سال پشت دیواره کشور نگه داشت یا مردم کشور رو 25 سال از این طرف حبس کرد که نتونند برند به سمت دیگر دنیا. دیگه عباسیه دیگه، زندگیش اینجوری میگذره، زندگی ما هم اینجوری میگذره. اما با اینکه اقتصادمون مقاومتیه، با اینکه خزانمون خالیه، با اینکه موشکامون فتوشاپیه، با اینکه رهبر خوشتیپ داریم، اما از همه بیشتر اون چیزی که داریم پرروییه که فوق تخصصش رو آقای سردار نقدی داره. با عنوان فرمانده بسیج نمونه‌اش هم اینه که ایشون اینا بفهمه. بسیجیان منتظر فرمان رهبر برای آزادی بیت المقدس هستن. یعنی اون بابا داره هی میره مذاکره میکنه، قرون شاهی فلان اینا، داره پول مملکت برمی‌داره. این آقای نقدی داره خودشو میکشه تا یه حرفی مثل احمدی نژاد بزنه، دوباره همه رو شاخ کنه علیه ایران. حالا احمدی نژاد میگفت که آمریکا رو میخواد از مثلا اسرائیل رو از صحنه روزگار میخواد محو کنه، این اصلا میگه مثلا منتظرن بره حمله کنن، مثلا شاخ. همزمان با اینکه ما داشتیم پرپر میزدیم که ببینیم چجوری میشه با خزانه خالی اقتصاد مقاومتی داشته باشیم، یه سری نماینده مجلس به سرپرستی کی؟ سالک، عضو کمیسیون فرهنگی، بلند شدن رفتن آفریقای جنوبی که با نمایندگان مجلس، رئیس جمهور این کشور و صاحبان صنایع چی؟ نه برای ملاقات با اینا نرفته بودن اصلا. بس برای چی رفته بودن؟ اون چی این قطع شد؟ برای چی رفته بودن؟ ولی ظاهرا ملاقاتی اصلا انجام نشده. بله در سفر. پس چی شده؟ چون نمایندگان کشور گفتن که وقت ندارن ظاهرا. و با اینکه نمایندگان محترم ما میدونستند، اما چون خب بلیط خریده بودن، درباره مثلا رفتن با بلیط مجانی و سفر خارج هم مقاومت که نمیشه کرد. بلند شدن رفتن در سفر خودشون به شهر، اسم شهر چیه؟ پورتوریا، ملاقات موفقی از پارک شیرها کردند. اونجا رفتن اونجا با نماینده ها نتونستن، رفتن پارک شیرها، مونته کازینو هم رفتن و اینا خدمت شما.
4 آقای حداد عادل که دخترشون عروس رهبر هستن و در ضمن کاندیدای ریاست جمهوری بودند گفتند که غربی‌ها دین را در کلیسا زندانی می‌کنند و مثلا به پاپ اجازه نمیدن که در مورد مسائل سیاسی اجتماعی اظهار نظر کنند. بله آقای حداد، این دستاورد 400 500 سال تمدن غربیه. تصورش بکنید که امروز مثلا آقای پاپ هم میشست مثلا برای آمریکا، فرانسه، انگلیس نسخه اقتصادی مقاومتی مینوشت، در مورد برنامه هسته‌ای مثلا اظهار نظر میکرد، شعرهای مردم مثلا میشه ویرایش میکرد، میگفت آفرین آفرین و خلاصه دستش رو مثلا توی هر سوراخی میکرد. بله این تصور مو رو به تن آدم سیخ میکنه و همون بهتر که یه تصوره. و چون ما دین رو در مسجد زندانی نمی‌کنیم، یه کسی داریم به نام استاد مصباح، بفرمایید حرف میزنه. ایشون در مورد همه چیز اظهار نظر میکنه، از جمله اینکه گفتند حقوق شهروندی به معنای برابری بهایی و مسلمان نیست و البته حرف جدیدی هم نزدند، چون اگه خبر زندانی کردن بهایی ها، بستن مدارس، ممنوع تحصیل کردن بچه‌هاشون، آتیش زدن خونه ها و آزار و اذیتی که میشن خبرش به گوش شما رسیده باشه، عملاً میبینید که استاد مصباح دارن در مورد ایران صحبت میکنن و وقتی میگن حقوق شهروندی عملاً از یه چیزی صحبت میکنن که با اون چیزی که غربیای مثلا دین در کلیسا زندان کن کاملا فرق داره، واقعا فرق داره. وزارت خارجه ایران در پاسخ به انتشار گزارش سالانه وضعیت حقوق بشر که وزارت خارجه آمریکا در مورد ایران منتشر کرده گفته که واشنگتن در موقعیتی نیست که دیگران را موعظه کنه. بعد کلا هیچ کسی در دنیا در مقام موعظه شما نیست، اصلا نمیشه با شما اصلا حرف زد. مثل موعظه کردن ایران، مثلا حرف زدن، نصیحت کردن ایران مثلا فرش و پسته و زعفرونه که ما اصلا نیاز به واردات نداریم. مثلا با داشتن هزاران مداح و روزخونی که مثلا صبح تا شب توی تلویزیون جای دیگه موعظه میکنن، ما کلا از موعظه بی‌نیازیم. خدا رو شکر. بعضی حقوق بشرمون اینقدر خوبه که میتونیم به جاهای دیگه صادر کنیم. حالا 500 600 نفرم اعدام میکنیم، مثلا بهایا، سنی‌ها و اقلیت دیگه اصلا حقوق برابر که ندارن، اون هیچی مهم نیست. عوضش مردم داریم 10,000 تا میرن اعدام تماشا. سخنگوی وزارت کشور گفته که از محل نگهداری مرزبانانی که در سیستان و بلوچستان روبوده شدند تا حدودی با خبر. بفرمایید. حدوداً از محل نگهداری مرزبانان خبر. حدوداً تا حدود. البته حدودش رو نگفته چیه، به همین جهت ما تا اطلاع ثانوی میگیم که تا حدوداً در زبان شیرین فارسی به همون معنای والا نمیدونیم چی بگم، خبر ندارمه و ما تا حدوداً فهمیدیم که این وزارت کشور دستش به جایی بند نیست، اما آرزو میکنیم که تا حدوداً به خودشون بیان مسئولین عزیز و به صورت قطع این مرزبانان رو، این 5 تا سرباز رو آزاد کنند. مهمان این هفته شما مهرانگیز کار است. ایشان فعال حقوق زنان است. این هم بیوگرافی کوتاهشان به روایت پلیتیک. خوش آمدید به برنامه پلیتیک این هفته. آقای روحانی خانم مولاوردی رو که فعالان حقوق زنان سابقه کار کردن باشون دارن گذاشتن رئیس سازمان زنان. چقدر شما امیدوارید که ایشون بتونه تغییراتی به وجود بیاره؟ ایشون هیچ وقت نمیتونه به تنهایی کاری بکنه، برای اینکه احتیاج داره به اینکه دولت یا 2 قوه دیگه بهش کمک بکنن. مثلا اخیراً فرض کن بیمه زنان خانه‌دار که دولت مطرح کرد و لایحه‌اش رو داد به مجلس، بعد شورای نگهبان ردش کرد و از این باب ردش کرد که گفتش که خب اصلاً بودجه براش در نظر گرفته نشده. بنابراین دولت آقای روحانی اگر بخوان کاری برای زن‌ها بکنن باید در مورد یه تصمیم همه جوانبش نگاه بکنن و خب بودجه رو تنظیم بکنن که بعد
قضیه تبدیل نشه به یه موضوع تبلیغاتی، بگن خب آقای روحانی خواستن یه کاری بکنن بیمه زنان خانه‌دار رو به وجود بیارن ولی شورای نگهبان نذاشت. امیدوار نیستین شما؟ من نه. شما به آقای روحانی و داستان روحانی و حسن روحانی امیدوار نیستین؟ چرا؟ به آقای حسن روحانی در سیاست خارجی امیدوار هستم ولی در بحث مسائل زنان امیدوار نیستم. مسائل زنان گره خورده به آزادی بیان و به اینکه تشکل‌ها و اجتماعات بتونن به وجود بیان. اتفاقا سوال بعدی من راجع به اینه که این مهمترین مسئله زنان، این مشکل اصلی، این از کجا میاد؟ از قوه قضاییه میاد، از دفتر آقا میاد، از دولت میاد، از کجا میاد؟ از همش میاد. ولی اگر بخوایم یه نمادی براش اعلام بکنیم، یک شورایی است به نام شورای عالی انقلاب فرهنگی و مصوبه هایی داره در هر دوره، مثل طرح عفاف و حجاب یا مثلا اشتغال زنان یا انواع مصوبه های دیگری که وزارت ارشاد اسلامی هم با اینکه قانون سانسوری وجود نداره مجبور از اینا تبعیت کنه. این شورا اصلا در ماهیتش غیر قانونیه، چون در قانون اساسی جمهوری اسلامی وجود نداره این شورا. خانم کار، جدیداً خیلی تو ایران بیشتر دارن اعدام میکنن. حتی از زمانی که آقای روحانی اومده تقریبا یه رکورد زده در اعدام و مردم هم میرن گروه نگاه میکنن. اولا لازم شما به عنوان یک وکیل یا حقوقدان نظرتون چیه؟ چرا اینقدر اعدام میکنن جدیداً؟ طبعا اینا اصلا با اعدام تونستن خودشون رو تثبیت بکنن. یعنی اصلا تحکیم نظام جمهوری اسلامی بدون ارعاب و گسترش ترس ممکن نبوده. یه دوره خیلی کوتاهی جاذبه داشت برای مردم و مردم واقعا با علاقه باطنی ازشون حمایت میکردن، ولی بعد از اون دیگه گسترش ترس شد، جزء سیستم امنیتی شد. چرا بیشتر شده الان؟ خب احساس ناامنی بیشتری میکنن، علیرغم اینکه خب مسئله فرض کنین هسته‌ای رو دارن حل و فصل میخوان بکنن، حالا بشه یا نشه اونم ما نمیدونیم، ولی به هر حال کوشش میکنن. معلومه آقای خامنه‌ای حمایت میکنه، هرچند که در نطقاش خیلی حمایت نمیکنه، ولی به نظر میرسه که شالوده های اقتصادی ایران شالوده های بسیار متزلزلیه که با این یه شای سنارا درست نمیشه. یعنی که یه ذره تحریما رو بردارن و یه کم پول برسه بهشون، خب ماشاءالله درصد دزدی هم زیاده. فرض کنین که 80% که بره برای دزدی، 20% میمونه برای اینکه توزیع بشه بین مردم. و من فکر میکنم کاملا متوجه هستن که ظرفیت و پتانسیل یک انقلاب داره بیشتر میشه و خب به هر حال در برابر مردم ایران خیلی چیزا هست. ممکن مردم ایران الگو برداری نکنن، مثلا از بهار عربی، ولی ممکنه مثلا از اوکراین الگو برداری کنن. فکر میکنین؟ آره، از اوکراین؟ برای اینکه مردم ایران خیلی خودشونو با جهان غرب و تمدن غرب نزدیکتر میدونن تا با جهان عرب و این تاریخه. یعنی مذهب رو گرفتن، دین رو گرفتن، تغییرات اساسی عجیب و غریب درش دادن، ولی در نهاد و سرشتشون اینقدری که از غرب تقلید ممکنه بکنن. حالا برگردم به سوال شما. میترسن. خب همین اون خب میترسن. من راجع به همین میترسن، اعدام میکنن برای اینکه آدما بترسن و تکون نخورن. حالا راجع به مردم هم گفتین که از غربی‌ها خیلی دوست دارن غربی باشن ملت. من اینجور شما اینجوری فکر می‌کنید. پس در مورد همین مسئله اعدام مردم میرن وای میستن اعدام رو تماشا میکنن که این اصلا یک کار غربی نیست و یک کار یعنی با اون تمدنی که ما از غرب ازش سراغ داریم از وسطا به اینور دیگه از این کارا نکردن. شاید مثلا مواردی پیش آمده که مثلا سیاه‌پوستان رو در آمریکا یا جای دیگری دار زدن و رفتن، اونا حرکت‌های غیر قانونی مثلا ریسیستی بوده، نجات پرستانه بوده، ولی به حالت قانونی غرب خیلی وقته که این رو ور انداخته که برن یکی رو دار بزنن مردم برن. پس چرا مردم میرن نگاه میکنن؟
خب ببینید این مردم که شما میگین میرن نگاه، من اولا که همه مردم نیستن، یعنی اینقدر نباید تعمیم داد. حالا من اشتباه کردم. نه گروهی نه از که مردم. شما اشتباه منظورم کردید. همون گروهی از یه مردم. بخشی از مردم هستن که شاید این بخش در امریکا اگر که حکومتش دلش بخواد یه وقتی یه کارای عجیب و غریبی بکنه، یه داره بیاره بگه اینا تروریستن، همونان که مثلا سپتامبر 11 رو تدارک دیدن، شاید کسانی برن ببیننشون. بستگی داره به اینکه چه نوع تبلیغاتی میشه درباره اون آدمایی که قرار اعدام بشن. پس شما این... و در زمان شاه هم مردم بعضی وقتا یه میدونی بود به اسم میدون اعدام و مثل پیکنیک یه عده بودن که میرفتن و اینا رو تماشا میکردن، ولی به عقیده من این نمیتونه توجیهی باشه برای اینکه در یک کشوری این اتفاقات بیفته. یعنی نمیتونه یه دولتی این رو توجیه کنه، اقدامات خودش با این توجیه کنه. دولت اگر دولت باشه سعی میکنه که اون فرهنگ رو پیش ببره، سعی نمیکنه که خودش دنبال رو اون عقب مانده ترین لایه های فرهنگی بشه. خب فرض کنیم که ما عقب مانده ترین لایه های فرهنگیمون اینایان که میرن اعدام رو نگاه میکنن. من نمیدونم چقدر شما این فیلم ها رو نگاه کردین. بعضی وقتا من که اصلا نمیتونم. نه من یکی دو بار نگاه کردم. داره نگاه میکنه و گریه میکنه. خب داره نگاه میکنه و گریه میکنه. حالا این دیگه با روانشناساست، با جامعه شناساست. مسئله ما اینه که مثلا آزادی بیان نداریم که یه عده جامعه شناس بیان این موضوع باز کنن، بشکافن. مطمئن باشین وقتی که بشکافن، خب این اطلاع رسانی و مردم با هم دیگه حرف بزنن دربارش، خود به خود این فروکش میکنه. غرب این امکانو داره. از زندگی آمریکا راضی هستین؟ نه. جدی میگین؟ چرا؟ نمیدونم. راضی اصلا افسرده این؟ نه. چرا پس چی شده راضی نیستین؟ یا خیلی اتفاقا هر سال من شما رو سالی که دوبار میبینم، هر سال بهتر از سال قبل. خب من خیلی دلم خوشگل‌تر و زیباتر و جوان‌تر. من خیلی دلم تنگ میشه برای ایران. همیشه من در هر شرایطی دوست داشتم تو ایران باشم. دلیلی نداشت که بعد از انقلاب به هر حال اون امواجی که می اومد همش علیه امثال ما بود، ولی من دوست داشتم بمونم. شوهرم دوست داشت بمونه. شوهرم اصلا باید همون روزای اول واقعا به قول معروف میزد به چاک، ولی نرفت از ایران. برای اینکه اون خیلی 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 مشکل داشت با جمهوری اسلامی و با این انقلاب، ولی نرفت. منم نرفتم تا 22 سال موندم. چرا موندم؟ برای اینکه من اونجا رو خیلی دوست دارم. پلیتیک این هفته رو اما آیت الله سید محمد موسوی بجنوردی زد که از اعضای شورای عالی قضایی در دوره حیات آیت الله خمینی بوده و به سایت جماران گفت امام، یعنی همون آقای خمینی، مخالف اعدام مفسد فی‌الارض بوده و حتی قاچاقچیان مواد مخدر هم گفته بودن که اگه حمله اسلحه و شرارت فساد نکنن نباید اعدام کرد. ایشون پلیتیک زدن به حافظه جمعی ملت، به همه اعدام هایی که پس از انقلاب افتاد کردند اینا، به خصوص اعدام های دهه 60. برای همین با این حرفایی که آقای بجنوردی زده عملا خون همه کسایی که طی این 28 سال اعدام شدن قرار بوده که پاک بشه، ولی اینجوری آقا پاک نمیشه. چه با پلیتیک چه بی پلیتیک. پلیتیک اصلا نزن بهر کسی، اول خودت دوم کسی. آقای بجنوردی موسوی. این بود برنامه این هفته پلیتیک. من کامبیز حسینی هستم و فکر میکنم سیاست باهوش و محترم آری پلیتیک، اما بی پلیتیک تا هفته دیگه و پلیتیک دیگه مخالفت نشته باشید و خوشبین باشید، چرا که دنیا نه جای زانوی غم هست و نه واقعا ارزش داره. پلیتیک هر جمعه همینجا 10 شب تهران.
فیسبوک